Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another English class with us, Learn and Enjoy. Today we're gonna have a revision on simple present and present progressive or present continuous. When to use each of them and how to use each, we are going to compare these two important tenses. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه ای از زبان انگلیسی از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در درس امروز در واقع ما یک دوره و مرور داریم، چون تا اینجا ما چند زمان مختلف رو خوندیم و میخوایم که زمانهای دیگر رو هم اضافه کنیم. بنابراین معمولاً در این بخش از کتاب‌ها یک مقایسه‌ای میشه، یک مروری میشه بین دو زمان پایه و اساسی simple present حال ساده و present progressive. چون وقتی بچه‌ها چند تا زمان رو میخونن بعد قاطی میکنن، یهو یادشون میره که کدوم رو کجا استفاده کنن. پس یه مرور خیلی خلاصه‌ای خواهیم داشت بر این دو زمان، ساختارشون و اینکه کجا ازشون استفاده میشه و چه نشانگرهای زمانی یا قیدهای زمانی به ما اشاره میکنن یا ما رو راهنمایی میکنن که از کدوم زمان به درستی استفاده کنیم. پس حتما تا پایان این ویدیوی مهم و جذاب و کاربردی با من همراه باشید. ولی فراموش نکنید اول دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Simple present versus present continuous. خب VS رو یادتون باشه میخونیم versus، یعنی simple present در مقابل present continuous، مثل دو تا تیمی که میخوان با هم مسابقه بدن و اینجوری مینویسن. خب میخوایم با هم مقایسه کنیم. قبل از هر چیز ساختار این دوتا زمان رو مقایسه میکنیم. ما هر دو زمان رو خوندیم، در سطح A1 خوندیم، هم simple present هم present continuous رو، ولی اینجا میخوایم در کنار هم ببینیم که به چه صورت استفاده میشه، چه تفاوت‌هایی با هم دارن برای یادآوری. In simple present we say I play tennis, you play tennis, we play tennis, they play tennis. For he, she, it, we add s to the verb. He, she, it plays tennis. پس ساختارمون در simple present به این صورت بود که برای I, you, we و they فعل ساده می اومد، برای he, she و it فعلمون s یا es می گرفت. این می شد simple present. For present continuous we have two parts that attach to the verb. We should use the verb be, am is are, plus ing. So we say I am playing tennis, you are playing tennis, we are playing tennis, they are playing tennis, he, she, it is playing tennis. پس در زمان حال استمراری حتما ما باید دو بخش to be و ing رو همزمان در دو طرف فعل داشته باشیم. نمیتونید فعل to be بذارید و بگید I am play tennis که خیلی از زبان آموزا در ابتدای این اشکال رو دارن و فعل to be رو کنار همه فعلا و همه جا استفاده میکنن. اگر فعل to be بذارید ing هم باید باشه. بعضی ها هم ing میذارن فعل to be رو نمیگن، میگن I playing tennis، معنی نداره. I am play tennis معنی نداره. حتما باید بگید I am playing tennis، من دارم تنیس بازی میکنم. I'm teaching English now، من الان دارم انگلیسی درس میدم. I teach English every day، من هر روز انگلیسی درس میدم. پس حالا میخوایم با هم ببینیم که تفاوت کاربردیشون چی هست. کی ما simple present استفاده میکنیم، کی present continuous رو استفاده میکنیم. با من همراه باشید. We use simple present to talk about things which are always true. For example, water boils at 100 degrees Celsius. خب اولین کاربرد present continuous چی هست؟ برای چیزایی که همیشه درستن، برای پدیده های طبیعی، برای چیزایی که فکت هستن. مثلا میگیم چی؟ Water boils at 100 degrees Celsius. آب در 100 درجه میجوشد. این همیشه صدق میکند. پس تو این حالت دیگه نمیگیم water is boiling، میگیم water boils. Simple present. But we use present continuous with things that are happening at the moment of speaking.
For example, we say, the water is boiling now, so you can put it in the pasta. آب الان داره میجوشه، پس میتونید you can put in the pasta. میتونید پاستا رو توش بریزید. The water is boiling now. در همان زمانی که داریم صحبت میکنیم داره اتفاق میفته. میگیم آب داره میجوشه. میتونی پاستا رو بریزید توش. پس این اولین تفاوت. چیزی که همیشگی هست، پدیده طبیعی هست. Simple present، کاری که الان در لحظه speaking داریم استفاده میکنیم. Present continuous. The second use. We use present continuous to talk about permanent situations or nearly permanent, means true for a few years at least. For example, I say, Julie lives in London. Permanent یعنی دائمی. As simple present یا حال ساده برای این استفاده میکنیم که در مورد چیزایی که دائمی هست، همیشگی هست صحبت کنیم. Or nearly permanent یعنی تقریبا دائمی، حداقل چیزی که برای چند سال ادامه داشته باشه. مثلا میگیم Julie lives in London. خب جولی در لندن زندگی میکند، مدتیه، چند ساله، چندین ساله داره زندگی میکنه یا همیشه زندگی میکنه. But we use present progressive or present continuous to talk about temporary situations. Temporary یعنی موقتی. Temporary is opposite of permanent. یه چیزی permanent دائمیه، temporary موقتیه. برای چیزایی که موقتی هستن، موقعیت‌های موقتی as present continuous استفاده می‌کنیم. For example, I say, Julie is living in Paris for a few months. It means usually she lives in London, but just for a few months she is living in Paris. خب جولی چند ماه تو پاریس زندگی میکنه یا چند ماهی که داره تو پاریس زندگی میکنه، معمولاً یا کلاً لندن زندگی میکنه. چند ماه فقط این temporary یعنی تموم میشه این چند ماه و برمیگرده دوباره به لندن. یا مثال دیگه. For situations which are slowly changing. برای موقعیت هایی که به آرومی در حال تغییر کردن هستند هم ما میتونیم از present continuous استفاده کنیم. مثلا میتونیم بگیم که I'm getting better at speaking English. I'm getting better at speaking English. خب I am getting better یعنی من دارم بهتر میشم در انگلیسی صحبت کردن. این یه کاری نیست که موقتی باشه، الان خوب باشم فردا بد باشم. چیزی هم نیست که همیشگی باشه. ما یه پیشرفتی میکنیم. Slowly change یعنی به آرومی این تغییر اتفاق میفته. خب بریم کاربرد بعدی رو ببینیم. Function 3. In present continuous, we use present continuous for habits or things we do regularly به طور مرتب برای صحبت در مورد کارهایی که یا عادتهایی که ما به طور مرتب انجام میدیم یا داریم. For example, I drink coffee every day. من هر روز قهوه می نوشم. I drink tea every day. I get up early every day. پس کارهایی که دائمی هستن یا تکرار میشن، منظم و مرتب تکرار میشن یا عادت هامون هستن. But we use present continuous to talk about temporary or new habits. باز همینجا میگیم برای کارهایی که موقتی هستن توی بازه زمانی شما این کار رو زیاد انجام میدین، کم انجام میدین یا اصلا این کار رو انجام میدید. یا اینکه عادتهای جدید هستن. For example, you say, I'm drinking too much coffee these days because I'm so busy at work. خب این روزا من دارم زیاد قهوه می نوشم، بیش از حد قهوه می نوشم چون کارم خیلی شلوغه، سر کارم خیلی شلوغه، برای همین قهوه بیشتر می نوشم. خب همیشه که کارمون اینطوری نیست و وقتی داره میگه I'm drinking too much coffee these days، این روزا دارم زیاد می نوشم، it shows a temporary action. Or we can use it for talking about annoying habits, usually with always. اگر یک عادتی آزاردهنده باشه، annoying باشه، ما از present continuous یا حال استمراری استفاده میکنیم. معمولا هم با always به کار میره. Always یعنی همیشه
و قید تکراره. قیدای تکرار رو حالا باز هم داریم. قیدای تکرار معمولاً با سیمپل پرزنت به کار میره. اما توی این مورد کاربرد ما برای صحبت در مورد کارهای آزاردهنده با always as present continuous استفاده میکنیم. For example, my roommate is always leaving the kitchen in a mess. My roommate is always leaving the kitchen in a mess. یعنی هم اتاقی من هم خونه من همیشه آشپزخونه رو شلوغ پلوغ ول میکنه میره. خب پس یه چیزیه که من اعصابم به خورد میشه، منو اذیت میکنه. annoying هست، always هم به کار بردیم. Next usage or function. We use simple present to talk about future events which are part of a timetable. ما از simple present برای صحبت درباره کارهای آینده ای استفاده میکنیم. آینده ولی simple present. اما کارهایی که چی هن؟ بخشی از یک timetable، یک schedule، یک برنامه زمانبندی هن. For example, I say my plane leaves at 8 tonight. هواپیمام امشب ساعت 8 میره. ساعت 8 هنوز نشده، اما چون برنامه هواپیما زمانبندی تایم تیبل داره ما از سیمپل پرزنت استفاده میکنیم. اما حواستون باشه اگه when و after و before و as soon as و until داشتیم اونجا دیگه از زمان آینده استفاده میکنیم، از will استفاده میکنیم. این دوتا رو با هم اشتباه نگیرید. But we use present continuous with definite future plans. این کاربردی هست که در آینده ما در موردش صحبت خواهیم کرد. اینجا به شکل اشاره‌ای بدونید. اگر بخوایم در مورد آینده با برنامه مشخص و قطعی صحبت کنیم میتونیم از present continuous استفاده کنیم. For example, we say I'm meeting John after class today. امروز بعد از کلاس با جان ملاقات میکنم. بعد کلاس هنوز نشده، در واقع باید بگیم ملاقات خواهم کرد. اما چون اینجا برنامه با جان فیکسه، قبلا بهش تلفن کردم، زمان گفتیم، مکان رو گفتیم و برنامه definite و مشخصه، از present continuous استفاده میکنیم. این کاربرد آخر رو دقت کنید بهش. We use simple present to talk about what happened in books, plays and films. stories. از simple present زمانی استفاده میکنیم که میخوایم مثلا تو کتاب ها books, plays, play اینجا به معنی نمایشنامه است، نمایشنامه یا فیلم، بگیم که چه اتفاقی میفته. در واقع یکی از کاربردهای simple present این هست به جای اینکه ما کل داستان رو به گذشته نقل کنیم میتونیم از simple present استفاده کنیم که یک داستانی رو بگیم. For example, at the end of the book, the detective catches the killer. یعنی در پایان کتاب کاراگاه قاتل رو میگیره، دستگیر میکنه. catches. میبینید که فعل به شکل simple present به کار رفته. But we use present continuous to talk about people in pictures and photos. خب برعکس اون قبلی که داستانی رو میخواستیم روایت کنیم یا بگیم تو کتاب و فیلم و نمایشنامه چه اتفاقی میفته، اگر شما بخواید یک شکلی یا یک عکسی رو توصیف کنید، خب این شکل جلوتونه. میگیم چی میبینیم؟ یه خانومی میبینم که لباس قرمز پوشیده و داره با یه آقا صحبت میکنه. تو فارسی هم ما چیکار میکنیم؟ از present continuous استفاده میکنیم. So to describe a photo or a picture we use present continuous. For example, we say in this photo my mother is walking beside a lake. در این عکس مادرم داره کنار یک رودخانه، کنار یک دریاچه، لیک. در این عکس مادرم داره کنار یک دریاچه راه میره. خب چون داریم عکس رو توصیف میکنیم اینجا از present continuous استفاده کردیم. پس اینها 5 تا کاربرد مهم present continuous و simple present بودن که نسبت به هم دیدیم که کجا باید از کدوم تنس استفاده کنیم. و اما در بخش آخر این درس میخوام براتون یه سری time expressions یا time marker بگم که بهتون نشون میدن که وقتی من اومدم تو جمله باید شما از این زمان استفاده کنید. این بخش خیلی مهمه، از دست ندید، حتما ببینید. Time expressions with simple present.
We use simple present with all the time and routines, as I mentioned before, and the time expressions that we can use with this tense are frequency adverbs like always, usually, generally, normally, occasionally, sometimes, never, seldom, etc. پس اولین تایم اکسپرشن یا اصطلاح زمانی که یا قید زمانی که میتونیم با سیمپل پرزنت به کار ببریم و به ما همیشگی بودن یا تکرار یا روتین رو نشون میده، قیدهای تکرار هستن. میتونید حتما به درس قیدهای تکرار هم مراجعه کنید، این درس رو دوباره ببینید. من اینجا always, usually, generally رو مثال زدم، میدونید که قیدهای تکرار بیشتری داریم. یا لزوما قیدهای تکرارمون indefinite نیستن، میتونیم بگیم twice a week, once a week. یا با every بگیم، هر چی که با every بگیم، every day, every week, every month, every year, every Sunday، هر یک شنبه، هر هفته. این هر داره به ما تکرار رو نشون میده. پس با این اصطلاحات زمانی ما simple present به کار میبریم. We use these time expressions with present continuous. They show temporary events. خب این اصطلاحات زمانی که اینجا برای present continuous یا حال استمراری به کار میبریم نشان دهنده این رویداد موقتی هستن. اولین چیز چیه؟ now یعنی همین الان. خب همین الان تموم میشه دیگه الان. یا right now یعنی الان، right now یعنی همین الان. Or we can say at the moment or at the present moment. بازم یعنی همین لحظه، همین الان. پس همه اینا معنی الان رو نشون میدن و چون این الان موقتی گذراست پس present continuous به کار میبریم. یا با today مثلا میگید که every day I go to work or I work from the morning till afternoon but today I'm staying home and cleaning the house. هر روز میرم سر کار از صبح تا بعد از ظهر اما امروز خونم و دارم خونه رو تمیز میکنم. Today I'm staying home and cleaning the house. خب پس با today میتونیم present continuous به کار ببریم. یا اگر با these و this بگیم، داشتیم توی یکی از مثالامون these days، این روزا من یه کاری رو انجام میدم، یعنی یه چیز موقتی داره اتفاق میفته. I say I'm studying hard these days because I have an exam next week. این روزا دارم سخت درس میخونم، به شدت درس میخونم چون هفته دیگه امتحان دارم. خب این روزا temporary میگذره. These days. Or this week, this month, this semester. خب این هفته، این ماه، این ترم، این نیم سال آموزشی. This year یعنی چیزی که موقتیه. من این هفته دارم یه کاری رو انجام میدم. مثلا میگم I'm working on a project this week. این هفته دارم روی پروژه کار میکنم. یا I'm moving to a new house this month. این ماه دارم اسباب کشی میکنم به خونه جدید. پس اصطلاحات زمانی یا time period که باهاش these و this داشته باشیم هم نشان دهنده present continuous هستن. There is a very important point. Pay attention. We don't usually use present continuous with verbs like, love, need, want, know. با یه تعدادی از فعلها اصولاً ما present continuous به کار نمیبریم. یعنی شاید بگم 95%، 98% شما این فعلها رو ing دار نمیبینید. چه فعلایند؟ فعل like، فعل love، فعل need، want، know. مثلا من میگم که من الان یه لیوان آب میخوام یا الان یه ماژیک میخوام. خب الان میخوام ولی نمیگم I'm wanting، میگم I want a marker now. الان میخوام. I need a marker now. الان یه مارکر نیاز دارم، یه ماژیک نیاز دارم. پس میبینید که با این فعل ها ما ing به کار نمیبریم. این هم از درس مهم امروز که یه جوری مرور درس هایی بود که قبلا خونده بودیم. حتما تمرین آخر درس رو حل کنید. یک مکالمه دارید، باید فعل هایی که توی این مکالمه به کار رفته به شکل simple present یا present continuous در جای خودشون به کار ببرید.
خب دوستان به پایان این درس رسیدیم. امیدوارم که درس رو با دقت دیده باشید، استفاده کرده باشید. بسیار بسیار درس مهمی هست، چون همونطور که در ابتدای درس گفتم زمانهای مختلفی رو یاد گرفتیم و خوبه که کاربردشون رو دیگه به درستی بتونید بدونید، باش آشنا باشید و به جا از این فعل‌ها و از این زمانها استفاده کنید. فراموش نکنید تمرین آخر درس رو که یک مکالمه هست و شامل هر دو زمان هست حتما حل کنید تا دیگه این مطلب کامل براتون جا بیفته و بتونید زمانهای بعد رو بدون مشکل و خیلی سریع یاد بگیرید. فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید، کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.